سلام دوستای عزیز، به امید ازی که همیتان جور و صحتمند باشین در وقتای سخت و کرونایی. خوش آمدین به برنامه نگینه با من مهناز عالم. برنامه بسیار خوب را در نظر گرفتیم برای شما و قبل از این که من پروگرام خود آغاز کنم میخوایم اسپانسر پروگرام نگینه تشکری کنم، کاکا جانم کاکا اشرف ایمانی. و در برنامه امروز خود در بخش اول راجع به استعداد گپ میزنیم، در بخش دوم خود راجع به صبر گپ میزنیم و در بخش سوم خود من میخوایم دو چیز براتون نشان بدم که یک کار دستیم است و یک کتاب که برای طفلای خرد است. خب به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنیم. در بخش اول خود ما راجع به استعداد گپ میزنیم. هر انسان یک استعداد داره، اما با بسیار مشکل ما استعداد خود پیدا میکنیم، از خاطر که ما نمیفهمیم که استعداد ما در چی است. ما باید است که استعداد خود پیدا کنیم. اگر نقاشی باشه، رسامی باشه، نشته کردن باشه، ریاضی کردن باشه، دوختن باشه، بافتن باشه و غیره. ما باید یک گپ را در فکر خود بگیریم که همیشه یک چیزی که برای ما زیاد جالب است و نمو آخر یک قسم استعداد ما میشه. حالا من براتون دوستای عزیز قصه خودم میگم. این از وقت خردترکیم تا به حال ما بسیار زیاد حرف زدن دوست داشتیم و در خردترکی خود ما فکر میکردم که خودم معلم بودم و وقتی که مکتب شروع کرده بودم البته پیش از وام با کمک اعضای فامیل بتانستم دری را یاد بگیرم و زیاد گپ میزدم در دری. در مکتب همیشه مرا معلم چتر باکس میگفت از خاطر که من هیچ چپ نمیشدم. این اگه کسی که پالویم بود گپ نمیزد من قرار قصه خود گفته بودم دیگه. آرزویم آستا به طرف تلویزیون رفت. اول آرزوی می بود که خب من معلم شوم، به شاگردا درس بدم، نتر گپ بزنم برشون. اما آستا که کلان شده رفتم، من خوشم آمد و دوست داشتم که در تلویزیون من حرف بزنم، خود در تلویزیون ببینم، یک گوینده شوم که با کمک کاکا جانم کاکا خالد جانم من تانستم این آرزوی خود واقعیت بسازم. اونا بسیار من کمک کردن، بسیار تشکر. و حالا من پروگرام دارم. یک چیز را باید است که ما در نظر بگیریم که ما همیشه میتونیم که امپروف کنیم. گفتی از این مردم هر چقدر مردم بگوین که تو بسیار فوق‌العاده هستی، بسیار خوب هستی، اما یادتان باشه که شما میتونین از یام کده پیشتر برین، میتونین زیادتر کنین. و با بر خود یک هدف ماندیم که ما بخیر بتانم پروگرام‌های لایو شروع کنم که بتانم امر شما حرف بزنم. مثل عالم یک کم تمرین میکنم پیش از پروگرام. میخوایم که گپایم صحیح باشه، نمیخوایم که ادبیاتم خراب باشه، اما کوشش میکنم که تمرین کردن ما کم کنم و اینمی که خودم بشینم از فکر خود راجع به یک مسئله گپ بزنم بدون مشکل ادبیات. اینمی یک هدف است که برای خود تضمین کردیم و شما میتونین که اینمی کار کنین. و نظر من ایسته قسمه که شنیدین از قصه ما که هر چقدر سر اینمی
استعداد خود کار کنین، شما میتونین که در زندگی موفق باشین و میتونین که خوبتر در این کار پیش برین. What, how, and when can we find a talent? How can we find a talent? When can we find a talent? And what is the way to finding your talent? Now, everyone has a talent, but no one knows what it is. And that's the thing. You need to try different things in order to find your talent. And trying new things will help you find what you really love. Your talent can be writing, it can be drawing, it can be doing visual arts, it can be doing math, it can be sewing, it can be knitting, it can be so many different things, but you need to find it first. What interests us most is usually what ends up becoming a talent of ours. I would like to share with you all my story. Now, when I was a kid, I loved to talk. With the help of my family members, I was able to learn my language, Dari. And as I started going to school, I really became interested in becoming a teacher and teaching students. I would always pretend to be a teacher at home. And even when I'd be at school, I would just keep on talking. And my teacher would always call me a chatterbox because I would never stop talking, even though the person beside me wouldn't say a word. As I grew up, my dreams and my wishes turned more towards the television route. And I started to love the idea of speaking on TV and having my own show, which is thankfully what I can do today for you all, thanks to the help of Coca-Cola John, who's made this dream of mine come true. My advice to you all is to turn your talent into a goal. Work as much as you can on it so that it can become something that you will be very successful in life and something that'll make you successful in life. And no matter how much someone says that you are good and you're doing great, you're doing excellent, okay, but there is always room for improvement. Like for me, I'm having shows right now. I sometimes like to practice a little before just to make sure that my grammar and everything's okay and I have a plan, I know what to talk about. But my goal is to start having live shows and start speaking on the spot without practicing that much. So that is something you all can do as well. حالا دوستای عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم، یک چیز بسیار جالبه براتون نشان میدیم و بعد از او پس برمیگردیم. Afghanistan news. Hi, my name is Angela Halim. Today we have some news flash. Payless has brought coupons that have 20% off any style of shoes. In Canada, someone has kidnapped a boy for 3 days. But luckily, a police officer has found that little boy. If you have any context about where that kidnapper is, or if you know any information about it, please contact police. Costco has brought Styling Heads dolls. There's Cinderella from the 2015 movie and the old Cinderella. And the Frozen character. 2 girls characters. There would be a Olaf one, but not a Styling Head. There's going to be a Pogo one with the exception of Essa and Anna. That's all. And the Styling Heads cost for $34.99. That is all for now. I'm Najla Halim. See you. خب دوستای عزیز برگشتیم و بخش دوم ما راجع به صبر داشتن است. دوستای عزیز این یک چیز است که بسیار بر هر انسان مشکل است. داشتن صبر. خداوند ما را در امتحانای
امتحانایی را بر ما نشان میده که ما نمیفهمیم موقعیم چه قسم ازشان براییم، اما ما باید زیاد داشته باشیم صبر داشتن. ما نباید از زندگی خود خسته شویم. ما نباید از بگوییم تا چی وقت، از خدای خود پرسان کنیم که تا چی وقت. ما یق نداریم. ما باید فقط به خدای خود باور داشته باشیم که او ما را از این مصیبت باشه یا از این امتحان باشه نجات داده میتونه. شاگردای عزیز، اگر شما کارخانگی خود نکرده بودین یا خبر نداشتین از یک کارخانگیتان، یا در فرض کنین من در این مسئله بودم در اکتبر، من پس برگشتم در مکتب، مجبور بودم که با کل درسایی که من نتونستم بخوانم کلشان انجام بدم. در پولیشم کارهای خانگی مکتب که معلم که امروز میته. من چی دروغ بگویم؟ اول فکر کردم که خدای من چرا این کار را واقع میکنی؟ اما که فکر کردم نه، ما باید باور داشته باشیم، ما باید صبر کنیم تا که بتانیم کار کنیم، تا که بتانیم خدا از این مشکل که خداوند ما را بر ما نشان داده خود ازش نجات بدیم. از او خاطر لطفاً دوستای عزیز، لطفاً از دست ندین دوستی و اعتماد و باورتان به خداوند، از خاطر که آنها شما را میتونه نجات بده از این مصیبت. خداوند همیشه یک روشنی را بعد از یک تاریکی برتان نشان میده. اینی گپ باید است همیشه در فکرتان بگیرین و ما باید است تا که بتانیم نماز بخوانیم، قرآن بخوانیم، از خداوند خود کمک بخواهیم، چرا که آنها ما را میتونه کمک کنه. ببخشید من کمک احساساتی شدم. I would like to speak to you all now about having patience. Having patience is something very difficult for us human beings to do. Allah subhanahu wa ta'ala puts us through many difficult tests and challenges in life, and we must go through all of them. But we must always be successful at the end of each challenge and each test. We must prove that we can do it. One thing you should never do is ask Allah subhanahu wa ta'ala till when. Why are you doing this to me? Because Allah subhanahu wa ta'ala knows what's best for you. And Allah subhanahu wa ta'ala will always show you a light at the end of the tunnel. There will always be something to work towards too. I would like to share with you something small. Like, I went back to school in October, and I had missed all the work from the month of September. And although the teacher didn't say to do the homework, I had to catch up myself because I had arrived at school at a time where all the students were doing projects about something I didn't really know, and I had to catch up on everything myself. So that was something difficult, and I'm not going to lie and say no, I did not ask Allah subhanahu wa ta'ala, why are you doing this to me? Because I actually did. But when I thought about it a little more, I thought that the more I sit down and I ask this question from Allah subhanahu wa ta'ala and sit down crying, I could just work. And I could go through this and finish this test and be successful and learn something out of it. And that's something we should all be doing. We need to pray to Allah subhanahu wa ta'ala, and we need to never lose our trust from Allah subhanahu wa ta'ala. We need to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. We need to have patience, my friends. خب بخش آخر خود رسیدیم دوستای عزیز و ما اولین چیزی که میخوایم براتون نشان بدم یک کار دستی است که با کمک مادرم کردم.
وقتی که یک ذره میخواستم که دختنه یاد بگیرم، میخواستم که یعنی ببینم که واقعا دختن استعدادم است یا نه. واقعا استعدادم نیست اما کوشش کردیم و براتون میگم که چقدر میره جور میکنین. خب اول میگیرین هرچی که میخواین رسم میکنین، مثل من گله گرفتم رسم کردم. بعد از او میگیرین رسومیتانه در سر یک کنوس میمانین که اینی کنوس از تکسته. باز با کمک یک سوزن میگیرین در اونمو جایی که خط کردین، مثل جایی که من رسم کرده بودم اینمی گله، من سراخ کردم امرای اینمی سوزن. بعد از او هر نوع رنگای تاره گرفتم و با دوختن شروع کردم. بسیار جالب است. اگه زیاد سرش کار کنین امکان داره یک دو روزتانه دبر میگیره. البته فرق میکنه که چقدر کلان است کنوستان، اما چرا که کنوس ما یک ذره خرد بود من تانستم که به زودی خلاصش کنم و ما در زیرش نام خدا نوشته کردیم در رنگای رینبو. خب در دومین چیزی که من میخوایم براتون نشان بدم این کتاب است و این کتاب برای طفلای خارده ماست، از خاطر که من میفهم که زیادتر در برنامه نگینه ها من براتون کتابایی را نشان میتم که من خواندم و نوجوانان میخوانن، اما من این هفته میخواستم که یک ذره به فکر کوچکای ما باشم. این کتاب به نام Wings Club Adventures Away است و این اولین کتاب نیست که داری گفته این مردم سیریز است، هفتمین کتابش است و در این کتاب هر قسم رسامی است، قصه های جالب است و این کتاب کمیک است. یعنی این کتاب ما برای نفرای فکر میکنم بسیار خوب است که نو کتاب خواندن شروع کردن و میخواین با حرفا معرفی شون و کتاب است که زیاد عکس داره، از خاطر کتابای رنگی را اگه خوش دارین شما طفلای عزیز میتونین که این کتاب به دست بیارین. البته ما از آمازون گرفته بودم فقط 6 روپیه، بسیار قیمت مناسب و بسیار براتون خوب است. So this book is for my young viewers because I have noticed that I always show books that I read and those books are usually for teens. So I wanted to show something that's more for the young readers and the young viewers out there. So this book is called Wings Club Adventures Away and it is the 7th book in a comic series. Now this book is very interesting. It has lots of pictures, not as many words as your typical chapter book, but it's a very nice book, great for you if you have started reading. یادم رفت دوستای عزیز بگویم زیادتر برای صنفای 3 و 4 grades 3 and 4 دیگه. خب به ختم برنامه رسیدیم. بسیار تشکر دوستای عزیز از توجهتان و خدا کنه برنامه هفته نگینه ها خوشتان آمده باشه. لطفاً برنامه نگینه ها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین. یادتان نره که پروگرام ما در تلویزیون امید 24 یک ساعت پس رفتن از خاطر که ساعت تغییر کرده. از او خاطر لطفاً به برنامه نگینه ها در 7 بجه شام توجه نکنین، 6 بجه. الله نگهدارتون.